همچنان چهره ناماشنای دنیای موسیقی افغانستان بشیر جان وفا است. من اهل کابل تو اهل غورات، من از فراهم تو نسل هرات. لالا جان هر دو برادر، هر دو برابر، هر دو نهال زمین کشور. لالا جان خیلی محفلایتان، بازار محفلا خیلی گرم بود. دورانی که من در محفلا بودم، باور کنین 6 ماه پیش تا 1 سال پیش من بوکینگ میشدم در محفلا. چی کارهای هنری سردست دارین؟ میخوایم پس دوباره خود تازه بسازم و برای مردمای عزیزم که علاقمندای ما هستن، پس دوباره همه تو با شیوه جدید و ابتکارهای جدید انشالله بر بگردم. و من در این روزا میبینم که یک بچگک است در تاجیکستان یا آهنگ شما را بازخوانی کرده. بان که بخوانن و اگر دمو خوش میشن شهرتشان برای ما هم خوش میشن برای شهرتشان. ای زلیخای عزیز یوسف و بازار آمده، یوسف و بازار آمده، به خبر آنجا مرا خیلی خریدار آمده. در موسیقی افغانستان شنونده کدام هنرمند هستید؟ ما امیر جان صابری زیادتر میشنوم. چی میگن، امو شیرای شیرین داره و همچنان بابا دریا را دوست دارم. تو کی جانی پیار میرا میں کروں انتظار تیرا، تو دل تو یو جان میری